امروز بهار آمد، با خنده نگار آمد، وی از پی کار آمد. نوروزی مبارک باد، فیروزی مبارک باد. نوروز بین الملل را در شهر و دهات پنجکن مردم سربلند ما گرم و صمیمی استقبال نمودند. از جمله کارمندان کای فرهنگ، مکتب صنعت بچگانه شهر پنجکن، بخش فرهنگ شهر، رکلام بیرونی و آرایشی و چراغ‌کنی شهر پنجکن، آثارخانه جمهوری محترم عبدالخالق خالقزاده و هیئت همراهانش از هنرهای ملی به عنوان چیره‌دست که به معرض تماشا گذاشته شده بودند و با افتخار از نقش و نگار ملی حرف می‌زدند که به کس روح الهام تازه می‌بخشید دیدن نمودند. نوروز نوجوان است، نوروز جاودان است، از روزگار دیرین زیباترین نشان است. نوروز دیار آمد، در وسم بهار آمد، در موسم کار آمد. نوروز مبارک باد، نوروز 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 مبارک باد. این منم جمشید شاهی آریان، آریان بحر من همچون چوجان، حامی تاریخ و فرهنگ زمان، کاشف نوروز باشم در جهان. گلها همه جا شکفته نوروز آمد، بر کشور ما بهار خوشروز آمد. از باد صبا خبر به یاران برسید، نوروز آمد، بیا که نوروز آمد. خیر مقدم گویمت نوروز من، وصف تو صد نغمه تناس شد. مهمانان عزیز، حضور نکختر شما را به نمایشگاه نوروزی اهل فرهنگ شهر پنجکن صمیمانه خیر مقدم میگوییم. نوروزتان مبارک. سلام با شعر و داستان بر شما آورده ایم. مهر سرشار و دل پر از صفا آورده ایم. عندلیبانیم و وصف باغ و گلشن میکنیم، وصف استقلال این آزاده میهن میکنیم. ای جان جان من، جانم فدای تو، ای عشق ای وطن، جانم فدای تو. ای ریش ریشگی، سوزی همیشگی، ای مهر بی سخن، جانم فدای تو. طوفان خون من، طغیان خون من، ای نبض زیستن، جانم فدای تو. ای ریش ریشگی، سوزی همیشگی، ای مهر بی سخن، جانم فدای تو. بود و نبود من،
ای عشق ای وطن، در جنگ تن به تن جانم فدای تو. خاکم کنی اگر، پاکم کنی اگر، به گور و به کفن جانم فدای تو. بر تاجیکستانی عزیز نوروز می آید چه خوش، نوروز فرخنده قدم فیروز می آید چه خوش. بنگر به گلهای چمن سبز و سفیدی ها به هم، بر خاندانی تاجیکان غمسوز می آید چه خوش. مبارک مردم پیروز تاجیک، مبارک فالی نوروز تاجیک. خیالم رودکی میگوید از دور، چونین باد ای خدا هر روز تاجیک. نوروز مبارک. نفهمیدم نگویید. بهار آمده است، بهار. موسم کشت و کار دهقان آمده است. ای زنها بیایید جمع شویم، دیگی سونا نگمانده، نوروز را جشن گیریم. بیایید زنها بیایید. دل جانم آیم، دل جانم آیم، بی جانم آیم، دل جانم آیم. از راه دور می آیم، بازار می آیم. از راه دور می آیم، بازار می آیم. بهار آمد، صدای بلبل آمد، نسیم و فارم و بی گل آمد. لباسی سبز را صحرا بپر کرد، کلاهی سبز سفید آلو بسر کرد. پس از باریدن بارانی نیسان، چیزی بارد دشت و کشارا. بهار آمد، چمن گوپش آمد، دلی ما بچگان در چشم آمد. نوروزی دیار آمد، در فصلی بهار آمد، در موسمی کار آمد. نوروز مبارک باد، هم زیبی چمن نوروز، هم زیبی وطن نوروز. در دشت و چمن نوروز، نوروز مبارک باد. سی درگهی الهی چو هدیه رسیدی، بر روزگاری مادر خوشبختی آفریدی.
هر یک نمود این به خود خصوصیت‌های خاص دارد. به این دسترخوان به فکرم نوروز را جشن گرفتن ناممکن است، برای آنکه احیای طبیعت، احیای اجداد و عنعنه در این دسترخوان هویدا است. رقص و ترانه بازگوی نوروز بین الملل بوده همگان شادی و طرب داشتند. با مناسبت عید نوروز کارمندان مجموعه فرهنگی کاخ لایق دیگه سمنک مانده ایستادگیم. سال به خاصیت شود، سیروی پری شود، حاصل فراوان شود، سمنکی به فیض و برکت شود. من این با تشبث پیشوای ملت جناب عالی پرزیدنتمان امام علی رحمان نوروز عجم جهانی شد. ما امروز عید گرفت ساگیم، خرسندی کری ساگیم. الهی سالی به خاصیت نیک شود، همه وقت همه خیر خرسندی پایدار باشد. خوشبختانه امروز همه اهل هنر یک به اقدام نیک دست دادیم که نوروز خجسته رو جشن گیریم. امروز همه میدونند که با اقدام اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امام علی رحمان نوروز جهانی شد. همه ما برای پیشوازگیری همین نوروز خجسته جمع آمدیم اهل هنر. من میخوام که تمام خوشی‌های عالم رو، تمام مردم شرفمند جمهوری تاجیکستانمان، ولایت شهر عزیزمان دائم خوشبخت باشند، دسترخوانشان دائم شاده باشد، روزه نیکی بینند. خدا کند که با سال آینده همه ما رو با نوروز خجسته رساند. من از نام همه اهل هنر شهر پنجکین تمام خلق عزیزان را با این نوروز خجسته تبریک میکنم. ای خداوند زمین و آسمان تا به نوروز دیگر ما را رسان.
ما کارمندان کتابخانه مرکزی در معرکه سوملک حضور داریم. من به پیش از همه به مردم پنجکند باستانی تنی صحت خاطر جمع تنصیحاتی را آرزو میکنم. بگذار وطن ما تا آخر همین خیلی آباد و زیبای و تینج مانه. عیدتان مبارک. امروز با مقصد جشن گرفتن نوروز عجم ما کارمندان آثارخانه دیگ سومنک ماندیم تا خدا ما را به نوروزهای بسیار رساند و هر یک کارمند آثارخانه شهروندان هم تاجیکستان و عموما آنهایی که نوروز را جشن میگیرند چون که نوروز بین المللی گشته است با نوروزشان تبریک میگویند. برایشان سلامتی، آرامی، آسمان صاف، صلح و ثبات و خوشی های حیات را تمنا داریم. اینک در ملک ما نوروز حجت پای آمد. امروز با تشبوسی رئیس شهر، رئیس فرهنگ، تمام کارمندان اهل فرهنگ، قصد فرهنگ همه کسا یک جای من دیگه سومنک با چی آرزوهای امید موندوسید من بانوهای محترم اپای محترم همه کسا دیگه سومنک با از خداوند بزرگ التماس میکنیم سال آینده سال تینجی امانی شود، سیری پوری شود، وقت و فیض همراه مردم تاجیکستان باشد. تاجیکستان ما گل گل شکوفت. از فرصت استفاده برده از نام خودم، از نام تمام فرهنگچی‌ها، تمام مردم تاجیکستان عزیزم نوروز جشن پای تبریک نموده و تمام مردم دسترخوان سیر پوری فیض و برکت بر خانه‌شان لب پر از تبسم روزهای اینه که آرزومندیم. بگذار هر روز مردم ما نوروز باشد. نوروزتان مبارک دوستان عزیز. نوروز شد و لاله خوش رنگ برآمد، بلبل به تماشای دف و چنگ برآمد. ما اهل کارمندان مؤسسه دولتی رکلام بیرونی آرایشی و چراغ‌افروزی شهر پنجکند امروز جشن نوروز را با کلی کارمندان جشن گرفته ایستادیم و شکرانه ادا میکنیم که نوروز جهانی شد و ما مستقلانه با خوش و خرسندانه همه کسا نوروز را جشن میگیریم و خرسندی میکنیم. نوروزتون مبارک باد. دلا برخیز خوشنود باش که امروز نوبهار آمد. پس از سرما و سردی ها بهاری لاله‌زار آمد. بیرفت از ما همه آن سردی ها و سختی های دی. دلا بینگر چیسان زیبا عروسی گلنگار آمد. سحر با نغمه بلبل و با عطر و شمیم گل به دشت و کوه و صحراها بهار غمبرار آمد. بیامد عشق از نو منور خانه دل شد. دلا بگشادرد اکنون که فصل عشق یار آمد. دختر که آرد نمیزد کاکلش بلرزد، دختر که آرد نمیزد کاکلش بلرزد، دست پانش اگو کرده است دست رو بایش بلرزد.
خاکی پایدست. بهار آمد بهار آمد، گلی سمسم قطار آمد. به دهقان وقتی کار آمد، بهاری لاله‌زار آمد. همین طور تنتنه‌های نوروزی بین الملل با رعایت رسم و آیین نوروزی خیلی خاطرمان برگزار شد. شادی بدمید بر جان، از بوی گل ریحان، هر کس بشود خندان. نوروزی مبارک باد، فیروزی مبارک باد. همه شمایان مردم سربلند شهر باستانی پنجکن را با نوروز عجم صمیمانه تبریک و مبارکباد نموده برایتان روزگاری فراوان و پیروزی و خوشی ها تمنا داریم. بگذار فیض و برکت نوروز به زندگانیتان رنگ و تراوت تازه بخشیده دسترخوانتان را پرفیض گرداند. نوروز مبارک باشد.